شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. در بیان دلائل شقاوت. چار سج آثار بدبختی بود، جاہلی و کاہلی سختی بود. بے کسی و ناکسی مر چار شود، بخت بدرائی ہما آثار شود. آکے در بند عبادت می شود، بے شک از اہل سعادت می شود. بر ہوائے خود قدم ہر کو نہاد، کوئی تواند کرد با نفسک جہاد. ہر کے سازد در جہاں با خواب خور، در قیامت باشدش جاتش گزار. رو بگردا از مراد و آرزوی، پس بدرگاہ خدا می اروی. کامرانی سر بنا کامی کشاد، برد راہ خط در نکونامی کشاد. امر و ناہی حق چداری ای ولید، پس مرودن بالائے نفس پلید. ترک ترک کامرانی می کناد، برخلافش زندگانی می کناد. امر و ناہی حق ز قرآن گوش دار، امر و ناہی حق ز قرآن گوش دار. جائے شادی نست دنیا ہوش دار، جائے شادی نست دنیا ہوش دار.